هر سفری یک قصه دارد، اما در این سفر ما قصه متفاوت وجود دارد. از حویلی در قندهار دروازه ها باز می شوند و جاده طولانی پیش روی ما قرار می گیرد. مقصد نهایی ما بامیان است، اما امروز با شما تا غزنی می رویم. سفری پر از تاریخ، مناظر نفسگیر و لحظه هایی که هر کدام تکه‌ای از روح افغانستان را نشان می دهد. موتر در شاهراه قندهار غزنی حرکت می کند. جاده‌ای که مثل شاهرگ جنوب را به مرکز پیوند می دهد. چشم انداز دشت‌های بی پایان باز می شود. کوه‌های عظیم در افق ایستاده‌اند، مثل قهرمانانی که بر تاریخ نگهبانی می دهند. این مسیر بخشی از همان راه باستانی است که کاروان‌های جاده ابریشم طی می‌کردند، جایی که هزاران سال پیش تاجران، دانشمندان و شاعران عبور کردند. چند ساعت بعد غزنی در برابر ما پدیدار می‌شود. نه تنها یک شهر، بلکه پایتخت فرهنگ و تمدن در قرن‌های پنجم و ششم هجری. این همان جایی است که سنایی غزنوی، شاعر و عارف بزرگ، پرورش یافت. مردی که اشعارش الهام بخش مولانا و دیگر بزرگان شد. هوای شهر آمیخته است از شور زندگی امروز و عظمت تاریخ گذشته. پس از راهی طولانی توقفی در یک رستوران محلی می‌کنیم. بوی کباب تازه، نان داغ و چای سبز فضای رستوران را پر کرده است. یک لقمه نان کافی است تا خستگی سفر از تن بیرون رود. غذاهای ساده اما اصیل همان طعم ناب افغانستانند، طعمی که تاریخ را به زبان می‌آورد. افغانستان بیش از 400 نوع نان محلی دارد. در هر ولایت نانی مخصوص به خود دارد که داستان مردمش را بازگو می کند. درود و سلام خدمت شما دوستان عزیز، خدا کنه جور صحتمند باشین. عزیزان دل، امروز آمدیم در یک شهرهای مهم افغانستان، شهری که تاریخ در عمق آن تنفس می کند و اینجا مقبره سلطان محمود غزنوی است. بریم جاهای طبیعی را با شما ببینیم. یکی از باشکوه ترین لحظه های سفر رسیدن به مقبره سلطان محمود غزنوی است. پادشاهی که امپراتوری بزرگ غزنوی را بنا نهاد و نام افغانستان را به دورترین سرزمین ها رساند. او نه تنها فاتح بود، بلکه حامی علم و هنر نیز بود. در برابر آرامگاه او زمان متوقف می شود. تصور می کنی 1000 سال پیش اینجا قلب جهان اسلام می تپید. سلام علیکم حاجی صاحب محترم. و علیکم السلام. خوب هستین؟ بخیرین؟ سلام. تشکر، سلامت باشین. این جایی که شما هستین مربوط به مقبره میشه در بریزیم کمی توضیح بدین چه وقت جور شده، مثلا چند وقت میشه؟ این مقصد به امیرپدرای ما قصه کرده و بنام امیر شهید آمده جور کرده. امیر شهید
نشید میگه که امیر میگه که مادرش هم میگه که یک بچه شد یا نواسه شد به نام سلطان مسعود. در چی روزه اینجا مثلا راشه بیروبار بیشتر مردم بیشتر به زیارتگاه میاد؟ در روز جمعه بسیار روزهای جمعه زیاد راشه اینجا میاد. جمعه اما در روزهای خود بسیار. خب میشه در مورد از زنجیری چیزا بر ما توضیح بدین در چی هستن؟ توضیح خود در کتاب ما ندیدیم، همین مردم در سفیرت میگه کسی که مایه رو کشی پاچا میرشونیه که خود پاچا برای سرزی انسانه یک توجه کنه یا به پاچا در رفتر حیات است ولیای خدا است در تاریخ و در کتاب ما خود ما ندیدیم. منظور معنی گرفتن زنجیر چی است؟ هر کس میاد زنجیر ای رقم میگیره. زنجیر کتابی نیست. کتابی نیست. کدام کتاب، کدام تاریخ، کدام سنت، کدام سفت نیست. چند وقت میشه شما اینجا؟ ما از پدر شاید که از وقت سلطان محمود در کنار لشکرکشی‌هایش یکی از بزرگترین کتابخانه‌های جهان اسلام را در غزنی بنا کرد. جایی که دانشمندانی چون ابوریحان بیرونی در آن تحقیق می‌کردند. اما غزنی فقط کتاب‌های تاریخ نیست، کوچه‌های خاکیش زنده‌اند. جوی‌های آب روان میان خانه‌های گلی، کودکان خندان که با پای برهنه در کوچه می‌دوند، صدای خنده‌ها که در هوا می‌پیچد. این شهر با گذشته باشکوه هنوز نفس می‌کشد و زندگی در آن جاری است. از مقابله سلطان محمود بیرون شدیم. حالا بچه‌ها که ترانسپورت سرک منده‌ای روان هستیم به خیر طرف بند سرده و ما باشین تا بیشترین شهر غزنی جای تمدن را با هم ببینیم. سفر ما تا غزنی پر از لحظه‌های فراموش نشدنی بود. از دشت‌های خاموش و کوه‌های بزرگ تا آرامگاه سلطان محمود و کوچه‌های پرشور مردم. این سفر نشان می‌دهد که افغانستان فقط یک کشور نیست. افغانستان یک ماجراجویی زنده است. هر گوشه‌اش روایتی دارد، روایتی از فرهنگ، ایمان، هنر و قهرمانی. اما ماجرا هنوز پایان نیافته. راهی که از قندهار آغاز شد ما را به سوی بامیان خواهد برد، سرزمین دریاچه‌های فیروزه‌ای و یادگارهای 1000 ساله. منتظر قسمت بعدی سفر ما باشید، سفری که هر لحظه‌اش هیجان و شکوه تازه‌ای را آشکار می‌کند.